میره با من کیه این غریبه محرم دل، مثل خواب دم صبح شیرینه، مثل نفسه، مثل لحظه های دل شوره و دل واپسیه، شوق پر دادن یک پرنده ای از قفسه. دیدنش کرده دلم را وسوسه، هر که هست برای من مقدسه. دیدنش کرده دلم را وسوسه، هر که هست برای من مقدسه. و از این منظره لذت ببرید. دیگه میتونید هر جایی میخواین برید، به هر جایی میخواین پرواز کنید. آقای موسوی میتونید برامون یک توضیحی بدین دقیقاً کجا هستین و چی میبینید؟ من از 1 تا 3 میشمارم و تا شماره 3 من کاملا زبانتون، فکتون همه به حالت عادی برمیگرده و میتونید با ما ارتباط برقرار کنید. در طی این حال که تو همون باغ هستید میتونید با ما صحبت کنید. 1 2 3 به ما بگین کجا هستین و چی میبینید دقیقاً، با صدای بلند واضح. زیر آبشار وایستادم، بلندی و زیر پام سرسبز بود. چقدر عالی. میخوام یه پروازی بکنید، یه پرواز بکنید تو اون باغ و به هر جایی که میخواین برید. حتی در زمان هم میتونید سفر کنید، هر جایی. شما الان آزادین، کاملا داره اراده هستید. آقای موسوی چی میبینید؟ کجا هستید؟ دارم برمیگردم به روستای قدیمی پدر بزرگ. اونجا چه خبره دقیقاً؟ یه خونه کاهگلی، همه توی حیاط میشن. این زندگی کیه؟ زندگی پدر بزرگ. درسته، در واقع دارین زندگی پدر بزرگتون رو تماشا میکنید الان. خیلی خوبه، خیلی جالبه. الان شما توی جسم پدر بزرگتون هستین یا دارین به عنوان یک ناظر نگاش میکنید؟ نه، از بالا دارم به عنوان ناظر. خوبه، همینطوری تماشا کنید. به تماشا کردن ادامه بدین. ببینید چی پیش میاد. زندگی پدر بزرگ رو مرور کنید. خیلی خوبه. آقای موسوی، پدر بزرگتون الان کجاست؟ داره چیکار میکنه؟ الان نشسته داره صحبت میکنه با خانواده. کیا اطرافش هستن؟ چی میگه؟ بابام هست، مادر بزرگم هست، عموها. انگار هندونه میخواد و یه بحث در مورد یه زمین دارم. الان چه سالیه دقیقاً؟ الان توی چه سالی هستی؟ 53. خوبه. در واقع میشه 50 سال قبل دیگه. خیلی خوبه. آقای موسوی، میخوام به اون زمانی بریم که پدر بزرگتون داشت ارث تعیین میکرد. میخوام به اون زمان بریم، زمانی که داشت ارث ها رو مشخص میکرد.
کجا هستین؟ میتونید به ما بگین چی میبینید؟ چیزی مشخص نیست. هیچ وقت چیزی مشخص. خیلی خوب آقای موسوی، من از 1 تا 5 میشمارم و با شماره 5 من یا حتی زودتر روح پدر بزرگتون ظاهر میشه و با شما ارتباط میگیره، یه ارتباط خیلی قوی. یا اگرم روحش هر جایی هست، تو یک جسمی یا تو هر دنیایی که هست، میتونید برین پیشش. 1 2 آماده. 3 به نام خداوند بخشنده مهربان و از خداوند ممنونیم. 4 به خاطر این فرصت نورانی که به ما داده و میتونیم این ارتباط رو برقرار کنیم. و 5 آقای موسوی کجا هستین؟ چی میبینید؟ پدر بزرگم با یه بچه. اون کجاست الان؟ پدر بزرگم اینجا. بچه یه جایی دیگه. نمی‌دونم. میتونید با پدر بزرگتون صحبت، میتونید در واقع راحت میتونید باش صحبت کنید. باش صحبت کنید و سوالاتون رو بپرسید. آقای موسوی پدر بزرگتون حالش چطوره؟ چی میگه به شما؟ خوبه. خوبه. سلام ما رو به پدر بزرگ برسونید و ازشون تشکر کنید که این ارتباط رو برقرار کردن. آقای موسوی ازشون بپرسین که دلیل انتخاب اسمتون چی بود؟ شاید هم تا الان پرسیده باشید. حالا دنیا آمدنم خیلی دیگه. تا اون سال پیش گفتمش. خیلی هم خوب. ازش بپرسین چه چیزی برای شما به ارث گذاشته و دقیقاً چجوری میتونین بهش دسترسی پیدا کنید. 2 تا موکل. 2 تا موکل براتون به ارث گذاشته. خب دیگه باید فرق برای دیدن تو مثلا. از پدر بزرگتون بپرسین دنیای بعد از مرگ چجوریه؟ آیا ترسناکه یا لذت بخشه؟ چجوریه؟ کجا میره آدم؟ اینو ازش بپرسین. برای هر کسی یه جوری. اگر وابسته باشه بدونه سرگردان تو دنیا. اگر وابسته نباشی میری وارد یه حلقه میشه. پس بعد از مرگ اگر به زمین وابسته باشیم همینجا سرگردان میمونیم، یک روح سرگردان. و اگرم وابسته نباشیم که گفتین از این جف خارج. خیلی خب چون میدونم یه حلقه میشه. چی نباشه. وارد حلقه میشه. از پدر بزرگتون بپرسین توی دنیا، توی این زندگی زمینی که داشته، چه اعمالی انجام داده که بعد از مرگش باعث خیر و برکت شده و چه اعمالی داشته که ازشون پشیمونه و براشون عواقب بدی داشته. اینو بپرسین و جوابو به ما بگین. هر چی بخشیده هر چیزی که بخشیده خیرات. هر مالی که داده خوب